اگه فکر میکنید شما تاثیرگذار نیستید و کارای هرچند کوچیک شما تأثیری در گرمایش زمین نداره، پس بذارید با داستان یه دختر نوجوان به نام گرتا تونبرگ شروع کنیم. در صبح 20 اوت 2018 اون یه ساعت زودتر از روزهای قبل بیدار شد. کیفش رو جمع کرد و با دوچرخش به سمت پارلمان سوئد رفت و با برگه‌ای که روی اون نوشته بود تحریم مدرسه برای اقلیم گوشه‌ای نشست و از چند نفر خواست ازش عکس بگیره. عکسایی که به سرعت در فضای مجازی پخش شد. بعد از مدتی گرتا به همراه گروهی از همکلاسی‌هاش جنبشی را برای اعتراض به سیاستمدارها ایجاد کرده بود. جنبشی که نامشو جمعه ها برای آینده گذاشت. فلسفه این جنبش بسیار ساده بود. تا سیاستمدارها به فکر آینده ما کودکان نباشن، جمعه ها به مدرسه نمیریم. این جنبش در یک سال اول بی سر و صدا بود، اما بعد از چند ماه جنبش زیست محیطی دختر نوجوان به اوج خودش رسید و بر اساس گزارش گاردین حدود 6 میلیون نفر را در سرتاسر دنیا به خیابون‌ها کشوند. اتفاقی که از اون به عنوان بزرگترین جنبش اقلیمی یاد میشه. از گرتا دعوت شد تا به آمریکا بره. اون برای اینکه از هواپیما استفاده نکنه و در این سفر از انتشار دی اکسید کربن جلوگیری کنه، از بندر پلیموت انگلستان تا نیویورک آمریکا، از اقیانوس اطلس با یک قایق مسابقه‌ای که با انرژی خورشید و توربین زیرآبی حرکت می‌کرد سفر کرد. این سفر به عنوان نمادی از سفر بین اقیانوسی عاری از کربن اعلام شد. در یکی از معروف‌ترین سخنرانی‌های خودش در سازمان ملل خطاب به سیاستمداران جهان چنین گفت: هیچ چیز سر جاش نیست. من نباید اینجا باشم. من باید اون طرف اقیانوس الان تو مدرسه باشم. در مقابل شما به ما جوان چشم امید دوختید. شما رویاهای منو با حرفای خالیتون دزدیدید. تازه من جزو خوششانسام. مردم در حال درد کشیدنن. مردم در حال مردنن. گرتا تونبرگ تأثیر زیادی بر مردم جهان گذاشته، مخصوصاً به نوجوانهای جهان که به نام اثر گرتا تونبری توصیف شده. حتی مجله تایم در سال 2019 اونو به عنوان شخصیت سال انتخاب کرد. خیلی از سیاستمدارا از اون میترسن، چون گرتا واقعاً درک کرده که زمین در حال نابود شدنه. جو سیاره زمین از دو طرف در حال پر شدنه. یکی از طرف کارخانجات و صنایع بزرگ خصوصی و دولتی، یکی هم از سمت هر فرد از انسانها، یعنی من و شما. از سمتی من و شما و صنایع بزرگ با هم مرتبطیم، یعنی تقاضای ما باعث میشه که این صنایع بمونن و پرقدرت‌تر ادامه بدن و زمین رو گرمتر کنن. زغال سنگ، این سوخت ارزون و زیاد، یکی از عوامل مهم در انتشار دی اکسید کربونه. هزاران کارخونه و نیروگاه از زغال سنگ به عنوان سوخت رایج استفاده میکنن. مثلا برای تولید برق ما از زغال سنگ استفاده میکنن که با سوزوندن این ماده هر نیروگاه در سال هزاران تن دی اکسید کربن وارد جو میکنه. به جای این روش باید سرمایه گذاری های انجام بشه تا از انرژی های تجدیدپذیر استفاده کنیم. انرژی که در 1 دقیقه از خورشید به زمین میرسه خیلی بیشتر از انرژی که انسان‌ها برای فعالیت خودشون در طول 1 سال نیاز دارن. اگه ما بتونیم از این انرژی عجیب و زیاد و رایگان استفاده کنیم، دیگه نیازی به سوخت‌های فسیلی نیست. نفت متهم دیگه گرمایش زمینه. محصولات زیادی داره که اکثراً به ضرر سیاره تمام میشه. یکی از اون محصولات جانبی بنزینه که همین الان در میلیون‌ها وسیله نقلیه از ماشین‌های شخصی ما تا هواپیماها داره استفاده میشه. ما باید استفاده از مواد نفتی و تا جایی که میشه کم کنیم. معروفترین اونها استفاده از خودروهای برقیه که باید برقشون هم از انرژی‌های تجدیدپذیر تأمین بشه. و مورد مهم دیگه صنعت دامپروریه. استفاده بیش از اندازه ما از گوشت باعث میشه آدمای زیادی به فکر گسترش کسب و کار دامپروری باشن. شروع میکنن به قطع کردن جنگل‌های جهان که ایران هم جزءشونه. خیلی از این جنگل‌ها رو عمدی آتیش میزنن تا بتونن سهم بیشتری زمین برای کاشت غذای دام‌هاشون درست کنن. درختانی که دی اکسید هوا رو میگیرن و هوای تمیز میدن و زندگی میدن به ما، برای صنعت کشتار حیوانات قطع میشن. بعد تولید مثل حیوانات رو به صورت مصنوعی بیشتر میکنن، بعدش کشتار رو بعدش هم از توی ساندویچ ما سر در میارن. و خیلی از اون درخت‌ها رو برای زغال جوج و قلیون ما آتیش میزنن تا ما عکس بذاریم اینستاگرام و بگیم بفرما جوج.
با تغذیه مناسب و سالمتر، یعنی اگه کمتر گوشت مصرف کنیم تقاضا کمتر میشه و جنگلای کمتری قطع میشه. میزان دی اکسید کربنی که از حمل و نقل و پخت گوشتن وارد جو میشه که بمانه. به جای اینکه پولاتونو تو صنایع قدیمی یا جایی که ثبات نداره سرمایه گذاری کنید و یه شب پولتون به باد نره خدایی نکرده، میتونید تو صنعت سبز استفاده کنید. کارخونه هایی تأسیس کنید که محصولش چیزی باشه که از انقراض خودتون جلوگیری میکنه و آینده بچه هاتون رو فراهم میکنه. مثل پنلای خورشیدی برای شهرها و روستاها و صدها محصول سبز دیگه. از جوانهایی حمایت کنید که ایده هاشون اینه که شهرها و خونه هامونو به سبزترین حالت ممکن تبدیل کنن. سرمایه دارای عزیز، یکم مدرن‌تر و هوشمندانه تر فکر کنید. باور کنید که تو جهنم نمیتونید لذت ببرید. انتظار نداشتید که تو این چند دقیقه یه فرمول بدم که با اون گرمایش زمین تموم بشه. مهمترین کاری که باید بکنیم اینه که آگاهیمون رو افزایش بدیم، مطالبه گر و پرسشگر باشیم، از صنایعی حمایت کنیم که بیشتر انرژی خودشونو از انرژی های پاک میگیرن. اگه شرکت یا کارخونه دار هستیم میتونیم به سمت تامین انرژی تجدیدپذیر بریم. ما نباید بشینیم منتظر باشیم تا سیاستمدارا و صنایع بزرگ کاری کنن، چون هیچ کاری نمیکنن اگه که ما کاری نکنیم. ما قدرتمندیم، ما تأثیرگذاریم، ما میتونیم کاری کنیم تا همه چی بدتر نشده. راجع به گرمایش زمین با هم دیگه صحبت کنیم، بچه هامونو با این موضوع مهم آشنا کنیم، از فعالان این حوزه حمایت کنیم و اینو بدونیم که ما باید کاری کنیم تا دیر نشده. باید کاری کنیم، باید کاری کنیم، باید